وقتتون بخیر همراهان عزیز. من امروز به مهمترین ساختمان سیاسی سوئیس اومدم و میخوام اینجا رو به شما معرفی کنم. اسم این ساختمون بوندسهاوس هست که در واقع محل استقرار دولت سوئیس و پارلمان سوئیس هستش. این ساختمون سال 1902 به بهره برداری رسیده. سال 1852 شروع به ساخت شده و 1902 به بهره برداری رسیده. اما شورای فدرال سوئیس از سال 1848 میلادی در واقع تأسیس شده. بازدید از این ساختمان با اینکه مهمترین مرکز سیاسی سوئیس هستش و در پایتخت سیاسی سوئیس شهر برن قرار داره، برای عموم آزاده، یعنی همه مردم میتونن بیان و این ساختمان رو ببینن. البته بایستی وقت بگیرن، هماهنگ بشه، 1 ساعت مهلت بازدید داده میشه و حالا هر کسی صرف این که فقط اقامت سوئیس داشته باشه میتونه بیاد اینجا رو بازدید کنه، مثل یک در واقع مکان توریستی و گردشگری. خب ساختمان هم ساختمان قدیمی هست، قدمت زیادی داره. سال 2008 اینجا مجدد بازسازی شده و خب خیلی زیباتر در واقع الان قابل مشاهده هستش. بازدید رایگانه، اما بایستی حتما به صورت اینترنتی از سایت خود بوندسهاوس وقت بازدید گرفت. به غیر از یک شنبه ها هر روز اجازه بازدید میدن، اما میگم خب تعداد زیادی پذیرش نمیشن. یعنی اینجوری نیست که مثلا یه تعداد 200-300 نفر رو بخوان هر روز مثلا یا بیشتر پذیرش بکنن. فکر میکنم سقفش بیشتر از 60 نفر در روز پذیرش نمی کنن. هر روز هم به 2 زبان هستش. یک روز آلمانی ایتالیاییه، یک روز آلمانی فرانسویه و این در طول هفته تغییر میکنه. هر روز حالا به 2 تا زبان که معمولا تو خود سوئیس استفاده میشه و زبان رسمی هست، اینجا لیدری وجود داره که راهنمایی میکنه و ساختمان رو معرفی میکنه. امروز که من اومدم اینجا روز در واقع چهارشنبه هست. چهارشنبه ها به 2 زبان آلمانی و فرانسوی لیدر صحبت خواهد کرد و البته باز من این رو هم پرسیدم، متاسفانه اجازه فیلم برداری داده نمیشه داخل ساختمون، ولی خب من باز هم حالا موقع ورود سوال میکنم من اجازه میدن یا نه. ولی به هر حال طبق اون مقرراتی که موقع بازدید برای من در واقع ایمیل کرده بودن، اجازه در واقع فیلم برداری وجود نداره ولی میشه عکاسی کرد، یعنی با عکس گرفتن اینا هیچ مشکلی ندارن. بذاری من محیط رو هم تون شما بدم. بوندسهاف پلات میدونی هستش که در واقع این ساختمون درش قرار داره. همین جایی که من هستم، این هم ساختمان بانک ملی سوئیس هستش که در کنار ساختمان بوندسهاوس قرار داره. اینجا یه محلی هست به شکلی طراحی شده اینجا و خیابون‌های اطراف، محل در واقع ملاقات و بازدید و گپ و گفت هستش. یعنی با یه دیدگاه توریستی اومدن این ساختمون رو محیط اطرافش رو طراحی کردن و جزو مراکز اصلا توریستی خود شهر برن هم
هستش. این ساختمان هم ساختمان بزرگیه. هم دولت سوئیس که اصطلاحاً بهش گفته میشه شورای فدرال و از 7 نفر تشکیل شده اینجا مستقر هست. 2 تا مجلس سوئیس که یکی پارلمان ملی سوئیس هست و یکی هم پارلمان ایالتی سوئیس و جمعاً 246 نفر در واقع نماینده دارن اینجا، که از این 246 نفر 200 نفرشون اگر اشتباه نکرده باشن و بیشتر عضو پارلمان ملی سوئیس هستن و 200 نفر و 46 نفر هم در واقع از عضو پارلمان ایالتی سوئیس هستن. سوئیس 2 تا پارلمان داره اما هر دو یک جا مستقر هستن. سطح اختیارات هر 2 تا پارلمان هم یکسان هستش. شورای فدرال هم این شاید مهمترین وجه تمایز کشور سوئیس با سایر کشورهای دنیا است. سوئیس رئیس جمهور نداره و به صورت شورای رهبری یا حالا اصطلاح خودشون شورای فدرال اداره میشه که 7 نفر عضو داره. این 7 نفر 4 سال یک بار انتخاب میشن توسط رأی مستقیم مردم و عضویت توی چه پارلمان چه شورای رهبری نیازمند هیچ گونه سابقه سیاسی هم نیست. یعنی یک شهروند عادی سوئیس هم میتونه بره کاندید بشه، چه برای شورای رهبری و چه برای پارلمان. حالا تفاوت این 2 تا پارلمان هم که در طول سال هم فکر میکنم در دسامبر جلسات مشترک دارن. شورای پارلمان ایالتی در رابطه با در واقع متشکل از نماینده های شوراها و مجالس کانتونی هستش و شورای ملی سوئیس یا پارلمان ملی سوئیس در واقع برای عموم مردم هست. اون به صورت ایالتی در واقع تشکیل شده، متشکل از مجالس کانتونی هست. هر کانتون 26 کانتون داره سوئیس و اینم از این طرف ساختمون، این ضلع جنوبیه. بذارید من بتونم تصویر رو تنظیم کنم. بله، این ضلع جنوبی بوندس هاوس هست که ویو جنوبیش این رودخونه هست و این منظره‌ای که میتونید تماشا کنید. من میگم کلا اصلا خود اینجا یک محیط توریستی محسوب میشه در شهر برن. این هم ساختمان‌های در واقع باز جزئی از خود بوندس هاوس هست، چه به لحاظ ارتفاع و چه به لحاظ عرض و طول. ساختمان خب بزرگی محسوب میشه در کشور سوئیس. عرض میکردم خدمتتون سوئیس 26 کانتون داره یا در واقع همون 26 ایالت داره و اینجا هم صف بازدید هست که منم باید بیام تو این صف قرار بگیرم. هر کانتون یک مجلس محلی، یک مجلس ایالتی داره در واقع با تعداد مثلا حتی کانتون های کوچیکش حداقل مثلا 50-60 نفر عضو اون مجلس هستن که اونم باز رأی گیری میشه هر 4 سال یک بار.
و در واقع هر کانتونی مجلس خودش رو داره و قدرت مجلس کانتونی از قدرت پارلمان ملی سوئیس بیشتره. یعنی می شود که پارلمان ملی سوئیس یا پارلمان ایالتی موضوعی رو تصویب کنن، قانونی رو تصویب بکنن یا اصلاح بکنن، اما مجلس کانتونی اجرا نکنه یا اصلاح کنه و اجرا بکنه. هر کانتون، هر مجلس کانتونی اختیار تام داره نسبت به کانتون خودش. این هم ضلع دیگه بوندس هاوس. کاش اجازه بدن من بتونم از داخلم فیلم بگیرم، ولی خب میگم نوشته بود که اجازه فیلم برداری ندارید، فقط میتونید عکاسی کنید. پس ساختار سیاسی سوئیس چطور شد؟ بالاترین رده شورای فدرال هستش و بالاترین رده اجرایی و سیاستگذاری در کشور سوئیس شورای فدرال هست. 7 نفر هستن که هر کدوم یک وزارتخونه رو اداره میکنن. یعنی کلا مثلا 7 تا وزارتخونه در سوئیس وجود داره و اینها در حکم در واقع هیئت دولت محسوب میشن، ولی بالاترین مقام در واقع سیاستگذاری کشور سوئیس هم هستن. ما دیگه چیزی بالاتر از این وجود نداره. بعد این 7 نفر هم 4 سال یک بار انتخاب میشن. هر سال هم بین خودشون انتخابات دارن، یعنی 7 نفر خودشون انتخابات دارن که 1 نفر به عنوان رئیس این سال جدید برگزیده بشه و دوره های ریاست هم 1 ساله هستش. یعنی هر توی 4 سال 4 نفر هم در واقع به عنوان رئیس انتخاب میشن و همطور که گفتم هر کدوم هم یه وزارتخونه دارن. و این نکته، کسی که به عنوان رئیس شورای فدرال انتخاب میشه اصلا به معنی رئیس جمهور نیستش، اصلا به لحاظ اجرایی و اختیارات هیچ فرقی با اون 6 نفر دیگه نداره. من یه نکته‌ای رو حالا توی سایتشون خوندم، خیلی جالب بود. یکی این که الان رئیس در واقع شورای فدرال در سال 2024 خانم ویولا آمهرد هست و ایشون سمت وزیر دفاع، حفاظت معدنی و ورزش، این 3 تا موضوع متفاوت رو در یک وزارتخونه تعریف کردن: دفاع، حفاظت مدنی و ورزش. ایشون وزیر در واقع این وزارتخونه هست و رئیس شورای فدرال هم هستش. خانم آمهرد مدتی پیش سخنرانی داشته و خیلی در واقع به عنوان رئیس شورای فدرال یه جمله ای رو به کار برده که این رو اومده بودن و به عنوان حالا یک معرف ساختار سیاسی سوئیس تلقی کرده بودن. این جمله این هست که خانم آمهرد میگه: ما در مورد دستیابی به اجماع متخصص هستیم. نظام سیاسی ما از این نشأت گرفته و برای آن طراحی شده است. مطابق اصل فردریش دورمانت، آنچه به همه مربوط می شود فقط می توانند همه آن را حل کنند. و این دقیقاً عین در واقع ساختار سیاسی سوئیسه. تو سوئیس چیزی به عنوان رئیس ما نداریم. تو شرکت‌های خصوصی چرا مدیرعامل هست، اعضای هیئت مدیره هست، ولی من زمان رو از دست ندادم، اما
در بخش دولتی شما نه چیزی به اسم استاندار وجود داره، نه چیزی به اسم نمیدونم شهردار وجود داره، اصلا اینا نیست. توی سوئیس شما با همچین چیزی مواجه نمیشید. این شوراهایی که وجود دارن، این مجالسی که وجود دارن، یک نفر به عنوان پرزیدنت انتخاب میشه ولی اصلا قدرت اجرایی متفاوتی نداره. یعنی حتی شخص رئیس شورای فدرال سوئیس که سال یه دفعه خودشون 7 نفر رأی گیری میکنن و انتخاب میکنن، هیچ برتری نسبت به اون 6 نفر دیگه نداره. صرفا به نوع یک جور دبیر شورا هست، یک جور جلسات رو صرفا مدیریت میکنه، اما به لحاظ اجرایی و قانونی هیچ برتری نسبت به بقیه نداره. توی پارلمان به همین شکله. بعد در سطح بعدی وقتی شما وارد کانتون ها بشین، مجلس کانتونی همینطوره، این رئیس ندارن و رئیسی هم که انتخاب میشه قدرت به کسی رو هم که انتخاب میکنن میگم بیشتر به عنوان دبیر هست، اصلا قدرت اجرایی خاصی نداره اون فرد نسبت به بقیه نماینده ها. توی در واقع بعد از مجالس کانتونی شهرها اصطلاحاً گماینده دارن. گماینده هم یه جور مجلس محلیه که برای هر شهره. پس هر شهر یه مجلس داره، مثلا شورای شهری که ما توی ایران داریم. هر شهری، هر روستایی تحت عنوان گماینده چند نفر انتخاب میشن 4 سال یک بار. هیچ کدوم هم هیچ برتری نسبت به همدیگه ندارن. نه رئیس شورا مثلا اجازه کاری رو داشته باشه که بقیه نداشته باشه، اصلا همچین چیزی نیست. اختیارات یکسانه، میزان رأی یکسانه، اعتبار و ارزش یک رأی یکسانه برای همشون. و گماینده برای شهرهاست، مجلس کانتونی که در واقع مجلس ایالتی در سوئیس محسوب میشه، برای هر کانتون یا ایالت در واقع تصمیم گیری و قانون گذاری میکنه. و بعد میایین شما در سطح کشور که این پارلمان سوئیس هست، پارلمان ملی داره، پارلمان ایالتی داره، و در سطح بالاتر هم که شورای رهبری سوئیس یا شورای فدرال هست. و کل عملیات اجرایی دولت سوئیس تو این ساختمان انجام میشه. و من امروز میخوام از اینجا بازدید کنم. اگر اجازه دادن خب لااقل یه فیلم کوتاه میگیرم، اگر نه که خب صرفا عکس میگیرم و بعد توی ویدیو ازش استفاده میکنم. زمانی هم ندارم، 10 دقیقه دیگه باید خودم رو معرفی بکنم، چون اینجا به لحاظ امنیتی هم باید بررسی بکنن. هر کسی به این سادگی نمیتونه وارد بشه، حتی گفتن چی بیارید چی نیارید، چی رو اجازه دارید بیارید. در هر حال طبیعی هم هست چون ساختمان به هر حال درسته جنبه توریستی بهش دادن، اما خب مهمترین ساختمان سیاسی کشور سوئیس هست. من بازم میرسم خدمتتون. فعلا خب من وارد ساختمان بوندسهاوس شدم. البته من در واقع ورودی هستم، هنوز لیدر نیومده و هنوز که گیری به من ندادن. حالا برای فیلم برداری، ولی خب احتمالاً لیدر که بیاد دیگه اجازه نده. این بروشورها و کتابچه ها هم که خب به زبانهای انگلیسی، فرانسوی و آلمانی توی ورودی هست که برای آشنایی در با پارلمان سوئیس و شورای فدرال هست. من 2 زبان آلمانی و انگلیسیش رو برداشتم که بعد بتونم مطالعه کنم و باید فکر میکنم حداقل 5 دقیقه دیگه منتظر باشم تا
بازدید شد. این در واقع بروشور هاست که به زبانهای دویچ، فرانسه، ایتالیایی، رومانش و حتی این بروشورها به زبان مثلا انگلیسی، اسپانیولی، چینی، روسی و خب دویچ و فرانسه و ایتالیا هم که زبان خود سوئیس هست. این کتاب چند به زبان انگلیسی نشونتون دادم. به در واقع 4-5 تا زبان ترجمه شده و برای آشنایی با مردم هست. احتمالا این پله‌ای که باید برای ورود به بخش سیاسی ازش بالا رفت تا بعد. این هم یک سری هدایا هست که برای فروش گذاشتم توی ورودی بوندسهاوس. مثلا این یک کیفیه که با محتویاتش 30 فرانکه، این یکی 7 فرانکه، یکی 5 فرانکه، خودنویسایی که 250 فرانک، 170 فرانک، خودکار 3 فرانکی، شطر 29 فرانکی، این تقویم هستش 15 فرانک، شکلات 30 فرانکی و یک سری کتاب که احتمالاً در رابطه با تاریخ بوندسهاوس هست و در رابطه با سیاست‌های شهر سوئیس. هم قیمت داره و قابل خریده. من باید برم ببینم کدومشو میپسندم و بخرم. اینجا هم اسناد تاریخی در واقع شکلگیری بوندسهاوس هست و همینطور شورای فدرال. یک تصویر هم اینجا من دیدم. این در واقع 7 نفر شورای فدرال هستن. تو عکس 8 نفر رو میبینید که یک نفرشون رو رئیس پارلمان ملی سوئیس هست، ولی خود شورا 7 نفر است که خب معمولا رئیس پارلمان رو هم دعوت میکنند. این هم رئیس پارلمان فعلی سوئیس هست، آقای اریک نوس باومر. و مواقعی هم که بروشوری هست که نشونتون دادم. خب این توریست ها هم هستن، نمیدونم حالا احتمالا کره‌ای هستن. این محدودیتی نداشتن که حالا چه کسی میتونه بیاد اینجا رو بازدید کنه. حتی گردشگرای خارجی هم میتونن بیان و اینجا رو بازدید کنند.
그러니까 예전에 여기가 길드가 있었거든요. 붙여준 거예요. Das ist dann eben der deutsche Tourist. Der mit dem dunklen Haar, das ist der Franzose. Und ganz besonders schön finde ich eben den rothaarigen mit dem Regenschirm und dem Fernglas. Wer könnte das wohl sein? Der Engländer, genau. Sie sehen, die Mädchen sind also wirklich komplett klischeefrei. Für den Maler jedenfalls war klar, Engländer haben gefälligst rote Haare zu haben. Und wenn Sie aber einen anderen wie eine rothaarige Person denken, können Sie davon ausgehen, dass sich auch dieses Bild auf England bezieht. Man sieht es sehr schön im vorherigen. Dieses Engelchen, das hier seinen Schuh anzieht, steht nämlich symbolisch für die Schuhindustrie. Und ich denke, Sie kennen alle Balletten und das schöne tolle Schweizer Schuhe, heute leider nicht mehr in Schweizer Händen, aber um 1900 war die Balletten in England Verträge und sie haben ihre Schuhe nach England exportiert. Und hier mit dem Export so schön diesen großen Hügel an sich zeigt und England natürlich alles ist das große Tag. Das ist eine kleine Anekdote zu dem einen Fall. Ich hatte kürzlich eine Dame, ich kam mit auf die Büro, اینجا محل پارلمان ملی سوئیس هست که 200 نفر در واقع نماینده عضویت دارن توی این مجلس ملی یا حالا پارلمان. این مشاعات این ساختمون هستش. خیلی محدود اجازه دادن که فیلم بگیریم و باز هم اینقدرم خوب. من پارلمان ایالتی که خب یه فضای کوچیکتری بود رو نشون دادم و اینم پارلمان ملی بود با 200 نفر نماینده. پارلمان ایالتی 46 نفر هستن.